ما همان کسی هستیم که در طول روز به آن فکر میکنیم. ما همان کسی هستیم که در طول روز به خود میگوییم. ما اگر به خود بگوییم که ما افسرده و افکار هستیم، باطن و ظاهر ما این گفته ها را به خود میگیرد، یعنی ما افسرده و افکار می نماییم. اما اگر به خود بگوییم که ما خوشحال و تندرست هستیم، تندرستی و شادمانی در زندگی ما پدیدار می شوند. آنچه به دیگران میگوید خیلی مهم است. آنچه به دیگران میگوید خیلی مهم است، اما از آن مهمتر آن است که به خودتان چی میگوید. پس به خودتان افکاری مثبت بگوید تا اینکه زندگیتان شاد و خرسند بگذرد. پس مواظب افکارتان باشید تا شاد و مسرور بمانید.